لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين، وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. تمامیم و انشاءالله آقای خورا مولای خورا امام یسر علیه السلام را یاد مونیم و یک جایکی دعای سلامتی امام یسر علیه السلام را میخوانیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. عزاداران مظلوم کربلا، عاشقان ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام، قرار است که دزی روزا یادی از مکه و مدینه شونه یک تاریخچه مختصر ده حد اشاره خدمت شما نسبت ده مکه مکرمه بعضی چیزایی که ضروری است ایز مسلمان باید مو خبر باشی، ایز مسلمان باید مو بشناسی که پیغمبر گرامی ازمو ده چی صورت ای دین مبین اسلام را، ده چی زحمتا، ده چی تکلیفا ای دین مبین اسلام را دزمو رسنده. ای دینی که دزمو رسیده بریز پیغمبر گرام صعوبتای زیاد، مصیبتای زیاد که برداشت کده، از جمله دانت مبارک شهید شده، بری سر رسول گرامی کچره انداختن و خلاصه حتی کچره گوسفند را بری سر گرامی رسول الله، اشکمبه گوسفند را خلاصه بری سر رسول الله انداختن. برای ازی که رسول گرامی مو یاد بیده که تمامی ازمو بر وحدانیت خداوند عالم گواهی بیدی، رسول گرامی را امامه مبارک شی گرد گردن شی لپیٹ مونه و بعد ازو اطراف خانه خدا رسول خدا را خلاصه کشله مونه و در این صورت که است دزی سختی‌های زیادی بر رسول گرامی شدن. دزی طول 13 سال 3 سال چی که بسیار د خاموشی کس خبر نبود، رسول گرامی یکا یکا افرادا را تربیت کردن. اما دا سال دیگه وقتی که رسول الله علنی اسلام را پیش مونه بس او چیم دیگه سختیا شروع مشنه. دونجی خدمت شما عرض کردم جناب عمار یاسیر خیلی کوتک مخره و امی ترکیز پدر و مادر شی د شهادت میرسه. بلال حبشه و امیتر
خیلی از دیگایی که بعضی ها را خدمت شما اشاره کردم. دیشو 4 از صحابه خاص رسول الله را خدمت شما بیان کردم. اما او چیزی که قرار است ما از این داستان ها نتیجه بگیریم، چی صبر بلال حبشی باشه، چی عمار یاسر باشه، چی ابوذر غفاری باشه، چی عبدالله ابن مسعود باشه، چی خود حمزه سید الشهدا باشه. شما خبر دارین و شنیدین که حضرت حمزه سید الشهدا وقتی در جنگ احد شهادت میرسه یک قدر شدید کینه داره. زن ابو سفیان هنده جگرخور که مادر معاویه است و آجی یزید است که این قدر کینه داره. قد دو شخص، یک علی مرتضی علیه السلام است و دیگهش حمزه سید الشهدا است. چون که در جنگ بدر 72 نفر را از مشرکین را کشته بودند که منی از اینا 36 نفر شیره تنها علی مرتضی واصل جهنم کده بودند و بقیش مصعب ابن عمیر و حمزه سید الشهدا اینا که واصل جهنم کده بودند. اما منی ازی برار هندره و خیلی از افرادای نزدیکی بنی امیه یا در دست علی مرتضی کشته مشنه در جنگ بدر یا در دست حمزه سید الشهدا کشته مشنه. لحاظا هنده امیر مگه در جنگ احد میخواه بدله بگیره. یک غلام حبشی تره بسیار که است و ماهر است در نیزه زدو. این غلام خور مگه از این 2 نفر در کمین چی باشی که یک از اینا را و او ما تارگیت منکیره جناب حمزه سید الشهدا را. وقتی که تارگیت منقد نیزه میزنه حضرت حمزه سید الشهدا شهید مشنه. ای مثلا سینهش چیر مونه و جگر حضرت حمزه را بدر مونه میاره برای ازی هنده و این هنده کسی ای جگر را مخره چباو مونه. یعنی قدر کسی شما تو کنین کینه است. لحاظا ای ذکر شده کجا آماده؟ ذکری ازی جگرخوار من زیارت عاشورا آماده. یکی از جاهایی که مو لعنت مونی کی را لعنت مونی مگی خدا لعنت کنه زنی را که او چی رنگ بوده؟ اکباد اللعین ابن اللعین، آکلت الاکباد اللعین ابن اللعین. یعنی زنی جگرخواری که هم خودشی لعین است و هم جد و آبایشی لعین است. خب اینی قدر صعوبتا سختیا که است تیر شده. یعنی کلانترین سختی چی است؟ کربلا. یعنی اگور ریزه گبنی است، تمام سرای شهدا بالای نی رفته. حسین امام حسین علیه السلام کی چراغ هدایت کشتی نجات است. اونا خواستن ای کشتی نجات را ای چراغ هدایت را گل کنن ولی ای قدر سختیا شده تا ی اسلام دزمو برسه. پس این قدر سختی ها وقتی که در تاریخ شده نباید جوانای از ما مطالعه داشته باشه، نباید جوانای از ما از کتابای از خودون خوب خبر باشه. امروز جوانا اگر شما مطالعه نکدین، امروز اگر شما در لایبرریا نرفتین، امروز اگر شما از منابع اسلامی و دینی با خبر نبودین، یه چیکار مونه؟ آهسته آهسته دشمن چینج مونه، آهسته آهسته دشمن میره تاریخ را کسا الٹا نشان میده شما را. آهسته آهسته دشمن کسا میاره چیکار مونه؟ ناما را جای بجای مونه، فضایل کسا کاپی پیست مونه. یعنی نام علی مرتضی است، نام علی مرتضی را حذف مونه، نام دیگه کس را میاره، نام خدیجه الکبرا را حذف مونه، نام دیگه کس میاره. این زمان مشنا که وقتی خلاصه یک قوم در غفلت خو کنه، یک قوم که ای قدر غرق شونه در غفلت که نه درباره خلاصه قوم خو مطالعه داره، نه درباره کلانای خو مطالعه داره، نه درباره کلچری از خود خو. بابا امروز شما توخ کنین کجای تاریخی آزره کلچری امروزی که درو دشمن یا منافقین درو کسته برای ازمون نشان میده. کجای تاریخی آزره تر کلچری بوده؟ یعنی از بزرگا شما سوال کنین واقعا. حتی مثلا اگر بخوای باید موجودن کلچری جدا داشته باشی. یک آزره که منی افغانستان بوده، بعض وقتی که کلچر از اونا را آبا و اجداد خور مطالعه چی است؟ جز حمیت، غیرت، شجاعت، حیا، عفت، یعنی تمام خوبیا، تمام ارزش های انسانی ده اون چی مور ملا و مشنه. اگر بخوای منی مثلا کویتا پاکستان که کلچر آزره رو توخ کنی، بعضم که از غیرت دم میسنه. اگر حرف از هزاره پانیر شونه، بعضم از شجاعت حرف زده مشنه. اگر حرف آزره از 1965 شونه، بعضم که بی عنوانی هیروی پاکستان که مطرح مشنه.
پس شما توخ کنین اگر مو خودون مو مطالعه نکنی، اگر خودون مو دنبالی خلاصه سرگذشت گذشتگان خو نری، بس چی مشنه اغیار مایا شما را میدم که اینی تاریخ تو بوده، اینی که است آبا و اجداد تو بوده. اینن امی تر درباره دین است. وشو اشاره کدم که اینا چیکار کردن؟ یعنی نتستن، نتوانستن یگو دن فضائل برای یگو آدم پیدا کنه. مثلا امی یک فضیلت آیا بس نیست تمام عالم را که من کنت مولا فهذا علی مولا؟ آیا امی یک دن فضیلت برای تمام عالم از فضائل علی علیه السلام بس نیست؟ انا مدینه العلم و علی بابها، ما شهر علم و علی دروازه شهر علم است. بعضی آمد کوشش کردن که برای شهر که است خلاصه کٹکی تیار کنه، برای که است مثلا در و دیوار جور کنه، برای سایبان جور کنه. نامای افراد را اندختن هر کار مثلا که است اینا کردن نتوانستن. بیسی دیگه که من امامت باید یک دنه روایت است که رسول گرامی فرموده، یعنی خلفای ازمه چی است؟ خلفای 12، خلفای ازمه 12 دنه است، نه کم نه زیاد. ولی کسا خیلیا ای حدیث را گم نتستن، در من حدیث ای حدیث را آتش نزدن، چرا که صحابه رسول الله این روایات را مثلا غدیر خوم خیلی از دیگه چی بودن؟ سینه به سینه نقل مشودن، این قدر در شدت و تواتر بودن، این قدر حفظ کردن، از این دفاع کردن که تا امروز دزمود شدت تواتر رسیدن. ولی اینا نتوانستن مثلا این روایت ها را کسا چای بجای کنن. اما چیکار کردن اینا در بدلیزی؟ اینا آمدن کوشش کردن. چی را کوشش کردن؟ که این 12 خلیفه را جور کنی. چی رنگ 12 خلیفه جور کنی؟ اما حساب کرد که خلفای راشدین 4 دانه هستند. اما از من بنی امیه مثلا نام معاویه را انداخت و نام عمر ابن عبدالعزیز را 6 دانه انداخت. خو گفت خوی 6 دانه شو، 6 دیگر از کجا میگیرین؟ اما من بنی عباس توخ کردن. بنی عباس توخ کرد مثلا کسا مامون و هارون که اردوش ملعون است. اینا را میخواست بندازن. بازم دید که بابا هارون 4000 کنیز داشته، هارون محفل رقص و موسیقی داشته، شده نمیتونه یک آدمی که ظالم و فاجر و فاسق و گناهکار باشه او خلیفه رسول شونه. امادن تو کردن که اینج منصور دوانقیه، اینج متوکل است. و اگر بخوای مثلا کسا منصور و متوکل و اینا را هم کسا مثلا چهرهش صاف کرده بندازه، بازم خود 12 دانه نموشنه. هر کاری که کردن گفت اگر 12 دانه از بنی امیه بگیری پس بنی عباس چی کار مونی؟ بس گفت اگر 12 نفر از بنی عباس انتخاب کنی بنی امیه را چی کار مونی؟ لہذا این زمان مشنه، چونکه در هر دور انسانای بیدار، محققین بیدار، دانشورای بیدار، مثلا مجتهدین بیدار بودن که از این دین، از این تشیع امو ترکی خواسته قرآن مجید است، امو ترکی در غار حرا نازل شده بغیر کدام تحریف، بغیر کدام خیانت دزمو الشمو برسنه. چی رنگ خبر این دین دزمو رسیده؟ مثلا کسی کتاب است، کتاب اللمعه، کتاب فقه است و بسیار عظیم کتاب است. شهید اول ایر کجا لکایمونه؟ من زندان لکایمونه. و من زندان چی رنگ لکایمونه؟ قد خون خو لکایمونه، پن نیه، قلم نیه، کاغذ نیست، ناخون را کٹ کده قد خون که است بله دیوارا لکایمونه. و شهید ثانی ایر جامعوری مونه و ایر تشریح مونه که امروز یک از منابع فقهی از مو است. که منابع فقهی از کی گرفته شده؟ از امام جعفر صادق علیه السلام. یک صلوات بخوانید. اما شما توخ کنین اونایی که بعد از رسول گرامی هدف از گفتار یا مثال دیشونه چی بودک؟ همی بودک اونایی که بعد از رسول گرامی تا آخر بله لاین نمندن. خبر این یک دواره دا اکثر اینی دا کسرت بخوانیمو. و دعا از کی نقل شده؟ دعا از امام جواد علیه السلام نقل شده. بارها خدمت نمازیا عرض کردم و دعا از امام جواد علیه السلام است. در کجا نقل است؟ من زیارت نامه حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها. و دعا اینی است: اللهم انی اسألک ان تختم لی بالسعاده فلا تسلب منی ما انا فیه ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. ایرا گای که توفیق مشنه خلاصه من نماز از این خاطر میخوانی که ایرا مو یاد بگیری، هم تمامی مو یاد بگیری و هم همیشه بخوانی. این خبر کدام دعای؟ این دعای عاقبت بخیری است.
ای دعای ازی است که مو عاقبت بخیر شونی. ای که تاریخچه درو بیان مشنه یک مختصر از صدر اسلام خیلی ها که است عاقبت بخیر نشدن. عمر سعد بابیشی کی است؟ سعد ابن ابی وقاص است. سعد ابن ابی وقاص کسی است که منیز و 3 سال اسلام آورده، یعنی او آدم است. خلاصه اما فرزند چی است؟ دشمن امام حسین علیه السلام است. در کجا؟ در میدان کربلا. یا مثلا شما تو کنین طلحه در زمان رسول الله در جنگا خلاصه ایره مگفته طلحه الاسلام. اما ای آدم گست عاقبت بخیر نشدن. چرا عاقبت بخیر نشدن؟ در جنگ جمل وقتی که جناب عایشه، جمل یعنی شتور، برای شتور سوار است، طرف دست راست یک کماندر است در نام طلحه، طرف دست چپ یک دانه کماندر است در نام زبیر. زبیر ابن عوام کی است که دربارش مثلا گفته بود در زمان رسول الله این سیف الاسلام است، این قدر شمشیر بازی کرده بود در دفاع از دین، در دفاع از رسول الله، حتی در عشق علی مرتضی باز اوقات شمشیر زدن. اما جنگ جمل اینا چی شدن؟ اینا عاقبت بخیر نشدن. عاقبت بخیر نشدن یعنی چی؟ یعنی اینا از خط ولایت علی مرتضی علیه السلام دور شدن. طلحه در جنگ از دنیا مورا کشته مشنه. کشته مشنه یعنی چی؟ دیگه شهید گفته نمشنه. و همینطور که است زبیر خود چی گسته در جنگ کشته مشنه، در دیستی بچه از خود کشته مشنه، اما دیگه شهید نیست. کی شهید است؟ زمانی که تو تحت پرچم ولایت باشی، یعنی وقتی که تو در خلاف امام زمانی از خود شمشیر کشیده دیگه تمام عنوانات از گیر تو گرفته مشنه. باقی که مثلا لیدرشی که بودن خب او را کس اشاره نمونم. پس امی قصد بگم که یک روز چی رنگه بودن اینا منی زیر پرچم رسول الله بودن، اما بعضی ها عاقبت بخیر نشدن. دیشو اشاره کردم که این قدر اینا مال جمع کرده بودن، این قدر که خلاصه آصف زرداری و نواز شریف وری مثلا آدمایی که امروز دمنه کرپشن در درجه یک است، شاید قدر زنا، شاید مگم قدر زنا نباشه، یعنی قدر اینا مال جمع کرده بودن. اینجا منی برکت یک جمله سیاسی مگم برای بعضیا که مو مردم پاکستان کلن تمام که هر کس هر عقیده داره چی قدر مو مثلا بیوقوف استه. چرا؟ افرادایی که خبر داره درو که مثل دیمک پاکستان خورده رایی است، خبر داره کسانی که خلاصه امروز ای از بی ارزگی، ای از بی شرمی، بی تدبیری از این آدم هست که امروز مو چی است؟ یعنی پیسه، یعنی روپیه پاکستان درو مثل آوری شده رایی است. امروز مثلا خب دیزل، مراد ما مولانا دیزل نیه، یعنی پترول و دیزل را شما توخ کنین چیکار شده؟ چی بلا را در سر مردم آورده؟ چی کسی میاره؟ امی افرادا میره. ولی عوام پاکستان چیکار مونه؟ بار بار کسه امی افرادا را بازم انتخاب مونه. خب غرض از گفتوی نیست از بیس بدر نشونیم. یعنی صبح و شب وقتی که این تاریخ بیان مشنه، تاریخ چی است؟ کلان استاد است. تاریخ چی است؟ خودی هم استاد است، هم رهنما است، هم زندگی آدم را جور مونه و هم عبرت است. شهید مطهری میگه شما چند سال زندگی مونین؟ سوال مونه که چند سال یک آدم؟ 60 سال، 70 سال. اما کس اگر تو تاریخ مطالعه کنی، سرگذشت دیگران را مطالعه کنی، تو میتونی از 1000 سال تجربه از اونا استفاده کنی. اما اگر بخوای هر چیز خود تو از زیرو شروع کنی، از مثلا نه از مشاورت بزرگا باشه، نه راهنمایی بزرگا باشه، نه تجربه باشه، نه مطالعه تاریخ باشه، و تیم تو هر چیز از زیرو شروع کنی تا تو آماده 2-3 دفعه شکست خورده. گا جناب اسرائیل آماده کجا رایی است؟ دزی خلاصه که است دزی اجله کجا موری؟ بیا بوری طرف خلاصه خانه حق بوری. پس کسته یک بهترین چیز رایی است که مو از تجربه های تاریخ استفاده کنی. یعنی خیلی ها چی رنگ بودن؟ یک از مثال دیگه میسنم، مثال مثلا عبدالله ابن عمر. عبدالله ابن عمر چی کسی است؟ قد امام حسین علیه السلام بازی که در رزگی یک قدر امام را میشناسه، یک قدر خبره. یعنی امام حسین بردوش رسول الله دیده، وقتی که امام را منگرنیده میگه واه واه خوشا به حال استو. تو خلاصه سوار در کجا بوده؟ جایی که مهر نبوت بوده، بردوش رسول الله سوار بوده. تمام این داستان را تمام مردم مدینه و به طور خاص جناب عبدالله ابن عمر
به طور خاص این خبر در وقتی که امام حسین علیه السلام مثلا رسول الله در سجده است، امام حسین بر پشت رسول الله است، رسول گرامی 70 بار ذکر سجده رو میگه. وقتی که بعضی اشکال مونه و رسول گرامی چی میگه؟ چطور ما که است خلاصه دل من نماد که عظیمترین هستی بر پشت از ما سوار بوده، مگه دلی از من نشد که ما امام حسینی از خود تکلیف بدم. تمام خبر داره امام حسین کی است. اما وقتی که امام حسین علیه السلام از مدینه حرکت کرده، ای عبدالله ابن عمر آمده درایش افسار ذوالجنا را گرفته. حسین جان کجا موری؟ حسین جان ما خبر دارم، ما شنیدم که تو در کربلا موری. حسین جان نرو کربلا. یعنی بسیار در کمال عشق تر نیه که بگی کی نو چیزا بوده، نه در کمال عشق. اما شما ایره توخ کنین که یک آدم که عاقبت بخیر نموشنه، یک آدمی که خلاصه نموشنه که بس نموشنه. برحال رای امام حسین را میگره، یا امام حسین در یمن برو. یمن شیعیان است، یمن کسانی که خلاصه محبین اهل بیت است، اولا برو، حبشه برو، یا جای دیگه برو، لیکن کربلا نرو. ما شنیدم یا امام حسین تو که است شهید مشنی، سر تو بالای نیموره، تمام مصائب خبر داره. آخر امام حسین میگه بیا بوری قد از ما دیگه، تو که اینقدر حسین را دوست داری، اینقدر حسین حسین مونی، دیگه وقت چی هم ده؟ امام حسین تو را صدا زده بیا بوری. میگه یا حسین نموشنه دیگه، تو که علی زید مونی کربلا موری برو، اما یک گپ مرگوش کو. و گپ چی است؟ یا حسین یک بار که است جاغی خروباس کو، ما میخوایم جایی که رسول الله بوسه میداد، یعنی سینه امام حسین، گلوی امام حسین جای لبان رسول الله است، میخوایم جای لبای رسول الله را بوسه بدم. و خلاصه گلوی امام حسین بوسه میده، سینه امام حسین بوسه میده. یا حسین جان بخیر بوری دیگه، خدا پشت و پناه تو. خنجر مثلا شمشیر میخواهی، گوڑا میخواهی؟ امام حسین میگه نه شمشیر تو دکار دارم، نه گوڑه تو دکار دارم، نه دنیای تو دکار دارم، نه مال دنیای تو دکار دارم، خود تو دکار دارم. است مرد چی؟ است امی قص آدم کی باید اینچی؟ اما کجا است؟ آخری آدم چیکار موشنه سرنوشت چی؟ ای آدم در بدترین روزگار از دنیا موره. چی رنگ از دنیا موره؟ مثلا ای زمان امام علی را درک کده، زمان امام حسن مجتبی را درک کده، زمان امام حسین را درک کده، خبر داره کربلا بپا موشنه، ولی که کربلایی نشده. و آخرشی آماده برای دست حجاج بن یوسف بیعت کده. بر اساس کدام روایت؟ روایتی که اینی است، رسول گرامی می فرماید من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیة، یعنی کسی که دزی کیفیت دزی عالم از دنیا بوره و امام زمان از خود خور نشناسه و در مرگ جاهلیت مرده. ما پیش حجاج خلاصه کیفیت چی ذکر منه کتابا، ما پیش حجاج که این روایت میخوانه، حجاج مگه دیگه ازی بالاتر مگه برای پای ما بیعت کو و بیعت ازور امونه. و خدای شکر منه، خدای شکر ما امام زمان خور شناختم. پس او چیزی که مثلا اینا که بیان وقتی مشنه برای چیه؟ ابوذر غفاری از مال دنیا هیچ چیز نداره، ولی دل چی است؟ سرشار از عشق علی مرتضی است و تا آخرین لحظه ایستاده است. و امیتر خیلی از مثالایی که دیشب و امیتر است جناب میثم تمار. میثم تمار چی داره؟ اگر میثم تمار مثلا میماد منی دستگاه ابن زیاد او را انعام و اکرام از این خاطر مکد که میثم یک عمر علی گفته آلی طرف ابن زیاد آماده، لیکن میثم دعایش امیه، صبح امیه دعایش، شب امی دعایش است خدایا مورا عاقبت بخیر بگردان. پس لحاظا یک از چیزایی که برای از ما شما ضروری است دعای عاقبت بخیری است. تشوم ده مومن آباد ماتمیه را امی جمله رو گفتم، ماتمیه رو گفتم. خلاصه ای قص خیال نکنین که شما امروز ماشاءالله بسیار استیم ندارین، خدا شما را حفظ کنه، خداوند عالم ده توفیقات شما اضافه کنه که امی جذبه که نسبت ده امام حسین دارین ایره قد طهارت و پاکیزگی یک خلاصه که است ایره سنبال کنین.
یعنی خیلیا که امروز در خیال شما منی مثلا سوشل میدیا بعض اوقات توخ منی بعضی از سویدن بعضی خلاصه از منی از نروژ استرالیا از جاهای مختلف یک گمنام دهات و شهر و خدا کجا کجا هستن اما فاطمه زهرا را دو میزنن علی مرتضی علیه السلام را دو میزنن قد فیک آیدیا خلاصه قد عجیب و غریب حرکت های از خودون خو اونا کی است خب بچه امزی مردمه بچه امزی آذره امزی قوم است مگه آذره منی شگودن یزیدی تا امروز بوده نبوده تا امروز برین اجداد خو مطالعه کنین یگودن طرفدار ابن زیاد پیدا مونین نمونین ها آدمای مثلا که خود فروخته آدمای چاپلوس آدمایی که مثلا چاره نه ارزش نداره آدمایی که مثلا چی بگه وقتی که آدم موره در میتینگا بعض اوقات منگرنی بازیاره خدا خبر یک دنه ریزه چبراسیم کی مایه این قدر ای در احساس کمتری مبتلا است این قدر در احساس کمتری مبتلا است حاضر است که بوتایم زورم مپالیش کنه اما من تاریخ اسمو خلاصه ایتر آدما پیدا نموشنه که مثلا طرفدار ابن زیاد باشه لحاظا دعای وقتی که داستانه را گوشمونی صبح و شب کست چی باشه برای اسمو عبرت باشه و دعای اسمو امی باشه که در هر سرزمینی کی باشی در هر فیلد دنیا کی باشی در هر جای کی کار مونی نوکری مونی مزدوری مونی کوشش کنه آدم نیت کنه امی کار خورا برای چی برای امام زمان علیه السلام یا امام زمان علیه السلام خودی جد تو گفته یعنی حلال کمایی چی است عبادت است حلال کمایی مثل نماز شب ثواب داره حلال کمایی که است مثل نمازها ثواب داره حلال کمایی ثواب شی مثل ثواب صفا و مروه است حلال کمایی ثواب شی مثل چی است طواف خانه خدا است پس یا صاحب الزمان ما وقتی که از خانه بدر مشنم ولو در هر فیلد دنیا که استم یا صاحب الزمان خود خورا در پناه از تو قرار میدم یک جمله را استاد یزمو خدا حفظ کنه آیت الله تحریریه که یک بزرگ استاد اخلاق استاد عرفان است که هر دفعه مثلا که مو میمادی از قم طرف کویته خلاصه پیش از اونا که مرافتی اجاقا کدام دعا را بخوانی خب بعضی دعاها بودن و یک دینا دعا که خودون چی جور کردن در شکل تعویض هستند که خلاصه او را میدادن و غیر از اینکه امی جمله رو گفتن که وقتی که از خانه بدر شدی خود خورا در پناه امام زمان علیه السلام قرار بدی بسم الله الرحمن الرحیم یا صاحب الزمان ما میخوایم مثلا از خانه برم تا دکان از خانه برم تا جایی که جاب ما است اما در پناه از تو خود خور قرار میدم یا صاحب الزمان امی که اموتر فیزیکی جسم خورا در پناه از تو قرار میدم تمام خواب و خیال از من بس تو استی اگر یگو دن مورید رشوت پیش باید یگو کس توخ کنه نکنه کیمرا باشه نباشه اما چون که ما در پناه امام زمان علیه السلام هستم ای پیسه که پیش مونه ای مثل کچره دیست است هیچ حیثیت هیچ نداره اما چیزی که مطابق حکومت مطابق آیین پاکستان برای تو است باید مطابق امزو کار کنی تو بعض اوقات بعضی سوال مونه که نام مثلا است آذری مر اندوالی میزنه ماهانه خالی که مامور مم تنخواهی میگرم امی جایز یا ناجایز است مر واقعا مر خود تو بگی آدم اگر عقل داشته باشه چرا تو را سرکار مای 70,000 میده که تو باید صرف آذری بزنی اگر قرار آذری بزنی خب تمام مو آذری بزنی دیگه سرکار برای زی میده که صبح مثلا 8 بجه بایی تا 4 بجه تو کار کنی تو باید باشی بنی دفتر و تو چی است برای مردم کار منی اما بعض اوقات تو منی هم زونجی تنخواه میگره هم برای زی که پاسپورت تو از اینجی ده اینچی بیده شناختی کارت تو از اینجی ده اونجی بیله فارم تو مثلا نگو خلاصه برایش سیاه کنه مگه یک پیسه چای پانی خوبی دی کم از کم این چای پانی ولو 1 روپیه باشه ولو 1000 روپیه باشه رشوت است و رشوت حرام است در بعضی دفترات تو منی خوب قشنگ ده پس پوش خو لکای کد الراشی والمرتعاشی کلاهما فی النار رشوت دینے والا رشوت لینے والا اردوشی جہنمی ہے پس پوشیم لکائی است اما هم گئی پیسے چای است بهرحال یعنی مهم اینی است که ما عاقبت بخیر شونی رسول گرامی بسیار زیاد است مشکلات از خاطر از اینکه دین را دزمو برسنه مشکلات زیاد بوده من از 10 سال بعثت من 10 سال بعثت یک از کارهایی که شده 3 سال رسول گرامی
البته زیر حمایت حضرت ابو طالب است. منی زیدا سال رسول گرامی دا کجا محاصره است؟ قد تمام قوم خو، قد تمام مثلا شیعیان خو، قد تمام پیروکارای خو دا شعب ابی طالب اینا 3 سال محاصره است. شعب ابی طالب ام در مکه یک دنه دره است که آلی نامو نشان از اونا کسن نیشتن. منیزی دره اما زیر حمایت حضرت ابو طالب تمام مسلمانا، تمام بنی هاشم مورا و مشرکین مکه قد زینا. مشرکین مکه وقتی که موگی مثلا کسا ابو جهل است، ابو لهب است، ابو سفیان است، اینا سرای از است، اخنس است شخصی. اینا چیکار مونه؟ اینا موگه کسا تحریم، اقتصادی تحریم قد رسول الله محاصره را بند مونه. امروز اگر پاکستان اقتصادی تحریم مشنه، نباید پاکستان غیرت خور سودا کنه، نباید یک وزیر اعظم پاکستان در ایرپورت امریکا کی است بالکل ننگا شونه. این قدر بے غیرتی از خود حد داره. باین و داد از ریاست مدینه مثلین، یعنی رسول خدا 3 سال محاصره شده. ابو سفیان امر کده، ابو جهل، ابو لهب امر کده کسی حق نداره حتی یک گلاساو، حتی یک عدد سیب، حتی یک قطره آرد در رسول الله برسنه. یعنی بشدت بعضی اوقات بعضی صحابی نقل مونه یک روز بدر شدم مگه چند روز غذا نخورده بودم، من شیب ابو طالب بودم، بدر شدم دیدم پوست شطور را کسا پیدا کردم، از گوجای خشکیده بود، من ازی سنگا پیدا کردم آوردم او را در خانه کسا مزید کسا بلی آتش گرفتم، خوب سخت کشو تب کده او را آرد تیار کردم. قد آردی ازی 3 روز خورمو گزاره کده. بعض اوقات در شعب ابی طالب خود رسول گرامی و الصحابی رسول گرامی اینا چیکار مکدن؟ در شکم خود سنگ بسته مکدن، سنگ را میشتن تایت مضبوط بسته مکدن تاکه احساس گشنگی نکنه. هر چقدر خلاصه معده وسعت چی زیاد بود آدم احساس گشنگی کنه، سنگ بسته مکدن. خستگی خورما را تب کده، خلاصه اینا قد ازو غذا تیار مکدن، نان تیار مکدن. برحال یعنی دزی گشنگی و شدت کسا چیه؟ اقتصادی محاصره کیره؟ رسول الله را. خب اینا بریز مدرز است. امروز مثلا شما تو کنین پاکستان روز دو روز کسا دوب شده رایی است، من قرضه دوب شده رایی است. درو حتی فعلا کوشش نی است که امی طاقتی که امروز پاکستان است. پاکستان چرا من ایشیا، نه فقط من ایشیا، من پور دنیا چرا تایگر نباشه؟ پاکستانی که مضبوط ترین فوج داره، پاکستانی که مضبوط ترین ایجنسی را داره، پاکستانی که بهترین منابع داره. معدنیاتی مثلا صرف بلوچستان پورا پاکستان بس است. گامو میخواندی چیپسم، کرومایت، سنگ مرمر، خدا خبر چی چیزا. یعنی سندک پروژکت امروز شما تو کنین قد ازو قراره که منطقه بلوچ، این منطقه که او افراد آسا باید عرب پتی شونه. اما او بیچارگو چی است؟ اگر طرف شی توخ کنه گاه چینیا که است قچبلاغ دروی سوزده. امروز هیچ چیز از خود پاکستان نیه. وقار پاکستان، عزت پاکستان، ننگ پاکستان، نام پاکستان را تمام چیز را کسه این انسانای کرپت بردن سودا کردن. از ترس چی که مورا مثلا کسه محاصره اقتصادی نکنه. ابو جهل امروز در شکل امریکا پاکستان را محاصره اقتصادی نکنه. از ترسی ازو بابا پیشی از مو ایدیل چی است؟ خود رسول گرامی است. نان شو نیه، نان روز نیه. این 3 سال را تمام مسلمانا قد رسول الله و زیر خلاصه سرپرستی و حمایت حضرت ابو طالب اینا کس صبر مونه. بعد 3 سال کس محاصره اقتصادی ختم مشنه و مسلمانا واپس کس در خانه خمایه و در خانه خمایه از او قدم مضبوط تر شده. یعنی از گشنگی از این محاصره اقتصادی هیچ کس نمرده از شعب ابی طالب. اما برحال غرض از گفتو چی است؟ یعنی هر چقدر مشرکین اینا را تنگ مکدن اما امو قدر کس مسلمانا صبر و استقامت داشتن. امروزم اگر مثلا اونایی که خلاصه پاکستان دادش چی است از عوام کمک بخواه، از عوام کمک خواستو، از خدا کمک خواستو است. ایتر نیه که بس یا الله مدد بگه دیگه عوام، نه بابا پورا عوام را بگه در میدان باین. برای چی؟ برای زی که قرضه معاف شونه. البته امی 2 3 4 5 6 یا 22 خاندانی که کرپت هستن اگر صرف امینا را کسا بگیره از مال امزینا کسا یعنی قرضه پاکستان ادا مشنه و پاکستانی قدر
اگر خود از اینا بخواه اینقدر باید امروز مضبوط شونه، باید که دلار قدر روپیه برابری کنه. این زمانی مشنه که تمام اموتر که پیوتن گفته بود که مثلا موبای امو زر مبادله که پس پشت میلی یعنی دلار را از منیش بدر کنی، ولی شهید باقر الصدر هم امیر مگه دلار را بدر کن و هر ملک است زر مبادلهش سونا و چاندی باشه. وقتی که هر ملک زر مبادلهش سونا و چاندی بود چیکار مشنه؟ بس دیگه محتاج امریکا نموشنه. امروز امریکا کاغذ چاپ مونه در نام دلار و حیثیت داره برای پورا دنیا. برای خود امریکا چی خرچه مایا؟ مثل زی که مثلا درو کاغذ دردر کیسه چاپ که داره ایسته. هر ملک زر مبادله خود دلار را قرار داده. اگر به قول شهید صدر سونا و چاندی را قرار بده دیگه هیچ وقت مو پاکستانی ها مثلا افغانستان والا یا مثلا کسه دیگه ملکایی که فقیر است مثلا اندیا شد، نیپال شد، بوتان شدن، اینا کسه اگر پشتوانی اقتصادی ازنا یا زر مبادله زینا سونا و چاندی باشه دیگه هر روڑی ازمو بهتر از روڑای خلاصه کسه لاس انجلیس و شیکاگو و غیره است. دیگه مردم ازمو ایره آرزو نمونه ای کاش من برمی بیلدینگ های کلان را توخ کنم دزی مثلا گلیایی که بوی از انسانیت منشینی است من زینا ای کاش من برم کسا قدم بیسنم. ای که بوی از انسانیت نیست ایر قد چیلنج موگه گریگو گست دیگو جای است قارشی نه اما واقعا گست نشان بده او محبتی که من مردمی کویته است. برین از اون مردمایی که در یوروپ و استرالیا در زندگی مونه او چیز دمانی زنان ای هستن. اینقدر تنگ مونه آخر که است بعضی از مسلمان ها چیکار مونه مکه اعلام میده خدمت رسول الله ما یا رسول الله مو میخوای هجرت کنی این جبری از مو سخت شده. رسول گرامی اینا رو مشوره میده که برین در کجا؟ حبشه که است اونجی بادشاهیش است در نام نجاشی که یک آدمی دل رحم است، یک آدمی عادل است نسبتاً که انشاءالله اگر وقت بود بعضی اولادایش خلاصه از عاشقان علی مرتضی جور مشنه. در اینجی است تقریبا حدود 80-90 نفر از مسلمان مایه در اینجی مسلمان ها و وقتی که در اینجی مایه کلان زنا است جعفر تیار است. جعفر تیار ام خلاصه معلم قرآن است و هم صحابه خاص رسول الله است، برادر علی مرتضی علیه السلام است. وقتی که ما در اینجی ازول با مشرکین یک چند نفر رئیمونه ده سربرایی عمر و آس که تو بر این پیشی مثلا بادشاه حبشه هدایای زیاد ببر و چیکار کو این مسلمانا را واپس کسته گرفتار کده بادشاه حبشه رو بگینا را ده زنجرا بسته کده واپس ده شمو رایی کنه دست ده خدا نظم رایی کنه. این مرآس بسیار شخصی چیزه است، مکار است، شاتیر است که داستانای زیاد است. از او بعدی اندوال معاویه جور مشنه. یک روز معاویه از این سوال مونه این جمله رو چند بار گفتم مگر راست بگی تو را قسم که تو مرا زیاد خوش داره یا علی را زیاد خوش داره؟ خبری عمر و آس چی مگه؟ این جمله عمر و آس است مگه نان در سر دسترخوان معاویه مرا مزه میده اما نماز پشت سر علی مرا مزه میده. خب عمر و آس که ما این چیکار مونه بسیار شاطر و بسیار زیرک و شیطانی زنده. این هدایای زیاد میرا قبل از که پیش بادشاه بوره امو وزیرایی که بسیار مؤثر است اول اونار که است به عنوان رشوت هدیه میده کلان هدیه میده. مگه من شما حدود 100 نفر است اینا از مو بودن تا دی روز که است بود پرست بودن آل خلاف بوتاگب میزنه هم خلاف شما که مسیحی هستین هم خلاف شما حرف میزنه هم خلاف از مو حرف میزنه. اینا را تمام خط و همراهی مونه تا که وقتی روی دوری بادشاه رفت اینا در حق زنا که است بسنه. وقتی که در دربار مورن یک صلوات خانده کم پیش باین اللهم صل باری دیگر صلوات بر محمد. وقتی که اینا در دربار نجاشی مایان و تمام وزرا در حق عمر و آس گپ میزنه که یک گروه بسیار خطرناک آمده اینا در خلاف هم حضرت مریم حرف میزنه هم حضرت عیسی حرف میزنه و اینا که است خلاف دین و آیین آبا و اجداد خودون خو است. نجاشی رو مگه بغیر از که تو نار قدشی آدمای بسیار بدی است قد از ناج روی دروی نشون
مگر رویداریش نشو، فقط یک دستور بده که اونا را مو خلاصه جمع کده واپس قدم رو آس رایی کنی. نجاشی مگر یه خلاف مروت است، برای نجاشی زیاد هدایا آورده. بس نجاشی مگر که ای خوش شده نمیتونه که ما رشوت بگیرم. مگر نجاشی چون که خلاصه مسیحی واقعی بوده، مگر اموتر که خداوند عالم مر شناسایی کراو کرد، قد عیسی مسیح خدا از ما رشوت نگرفت، چطور ما شما رشوت گرفته و پشت سر که خلاف از اونا فیصله بدم. مگر اونا را بیرو در جمع اسمه حاضر کنو که چی میخواه بگه. و بیچاره که خودون خبرش نداره. اونا را در دربار کوی مونه و کلان از اینا کی است؟ جعفر طیار است. از اینا سوال مونه که چرا تو خلاف خدایانی از خودون خو حرف میزنی؟ چرا خلاف دینی آبا و اجداد خو میزنی؟ بس جناب جعفر طیار در اینجی که خلاصه با اجازه دی نجاشی اینجی که سخنرانی مونه. یک لحظه وری خطاب مونه. نجاشی رو مگه خبری مو چی رنگ مردم بودی؟ مگه مو مردمی بودی که خون مو مخوردی، سوسمار مو مخوردی، نجیس مو مخوردی، کسا در ریزه زگب یک دیگه خو قتل عام مو مکدی، شراب مو مخوردی، زنا منی اسمو رواج داشته. لحظه مگه شخصی از منی خودی اسمو که اون شخص که است مگه ما پیغمبر استم، از طرف خداوند عالم آمدم و آخری نبی استم. این شخص بعد آمد مورو گفت این کارایی که شما مونین این خلاف انسانیت است. او آمد مورو کسته جوان مردی را یاد داد، مروت را یاد داد. مورو گفت کسته قماربازی درست نیست، در ریزه گبا یک دیگه خور قتل کدو درست نیست، از قتل عام نجات داد، از بت پرستی نجات داد. مورو گفت طرف کی بورین؟ طرف خدایی که وحده و لا شریک است. آل جناب جعفر طیار درو سخنرانی که در رئی است، خطاب که در رئی است. نجاشی زار و خطار گریه که در رئی است. یک قدر خوش بیان است جعفر طیار، بالاخره برار علی مرتضی است، فرزند جناب ابو طالب است. یک قدر خوش بیان است که نجاشی منقلب مشنه. خب اینا مورا باز یک روز خلاصه مهلت میخواه عمر و آس. صبحش باز کسه در دربار ای وزرا را قد خود میارم مگه بابا کم ساعت بدین دیگه، شمور ما کلان رشوت دادم، کلان کمیشنر خلاصه حواله شما کدم، باید ساعت بدین قد از من. صبح وقتی که مشن عمر و آس چی مگه ای رسول ازی که تازه ظهور کده یا تازه آماده، ای خلاف چی است؟ خلاف حضرت عیسی است. تا نجاشی رو مگه خو خلاف حضرت عیسی و خلاف جناب مریم است. بس دوباره اینا که کوئی منه دوباره حضرت جعفر طیار است. مگه ما امو عین چیزایی که از رسول الله قدر یک سری سیزن کم زیاد نمونم امو را بریشم بیان مونم. بس ما طبق آیات قرآن مگه جناب عیسی علیه السلام چی است؟ یعنی روح الله است. حضرت مریم از دیدگاه ازمو قدیسه است، زنی پاک دامنی است که خداوند عالم عیسی را او را عطا کرده. وقتی که تعریف از حضرت عیسی مونه، تعریف از حضرت مریم مونه، آیتایش رسونه مونه، دوباره نجاشی که است چیزی که هدایای کم رو آس داده بود در پیش پرتا مونه. و بعد از این اینا مکمل آزادی داره من حبشه و در منجی که است بهترین مراعات اینا را میده که قدر اینا در اینجا خلاصه کاروبارش زندگیش بهتر مشنه. بعد از مدت خلاصه اینا بازیایش حتی سلمان که من حبشه بودن، اینا در مدینه وقتی که رسول الله مایه اینا خدمت رسول گرامی میرسن. خب این آزار و اذیت ها اینا آخر در چی نتیجه میرسه؟ اینا که است چند چیزا را تحریم اقتصادی، تحریم قرآن مجید. کس حق نداره آیت را من مکه سناو کنه یا گوش کنه، هر کس گوش کنه یا سناو کنه مجازات مشنه. اما رسول خدا را روک نمیتنه. چرا روک نمیتنه؟ چرا که رسول الله تحت حمایت حضرت ابو طالب است. از ابو طالب گفت و مشرکین بسیار ترس داره و از حضرت حمزه سید الشهدا بسیار ترس داره. خب اینا که است مگه بعض اوقات ای بریزی قانون کی ساین کده؟ ابو لهب ساین کده، ابو جهل ساین کده، ابو سفیان ساین کده، شخصی است در نام اخنس کلان مشرکین ساین کده. مگه اینا که است شاوتیم مرفتن خودون چی قرآن تحریم کدن. مثلا که است شاوت مای مغرب یا عشاء که است میمادن در کنار خانه رسول الله، هر کدام از اینا به تنهایی میمادن، از یک دیگه خوب پټکی میمادن، صدای رسول الله را گوش میکردن که رسول گرامی آیات قرآن را چی شیرین میخوانه
و خودون چی لذت مبردن، حتی امی ابو سفیان، حتی امی اخنس، حتی امی ابو جهل. اما 3 شو پشت سر همینایی کار کردن. وقتی مثلا یک جای پوت شدن خالی آواز رسول الله را، وقتی که میخواست واپس بره در عرصهش یک جای مشنه، مگه تو برای چی هم دادی؟ مگه ما آمادم که تو کنم یارا و قص بدم نیست مو که سال دزید شیر که خودون خنده بس عرصهش منیخ مگه تو مردم خبر نشونه که مو عرصه امدا بودی، بس خب بگر صبح شو شمه میتر دیگه صبح شو شمه میتر. و شما تصور کنین که رسول گرامی لهجهش چقدر شیرین بوده و چقدر کسا رسول گرامی د قشنگی کسا قرآن مجید را تلاوت مکدن که هر کس تا تلاوت رسول الله را میشنویده گرویده دین اسلام مشدن. خب آخر اینا کسا جمع مشدن د کجا؟ د دار الندوه. خب منیزی 10 سال قبل از که 10 سال پورا شونه د اینجی جناب ابو طالب از دنیا موره که کلانترین خلاصه حامی پیغمبر است و دمی سال که آل عمر رسول الله قریبی 50 سال است دیگه، یا 50 سال تیر است. جناب خدیجه سلام الله علیها از دنیا موره. یعنی 2 کلان خلاصه پاوری که قد رسول الله بوده، همدرد و همراز حامی و ناصر رسول الله بوده، 1 سال از دنیا موره که نام از سال رسول گرامی چی میله؟ عام الحزن، یعنی سال غم. اما بعد از که ای بزرگوارا از دنیا رفتن در دارالندوه یک کلان میتینگ است. دارالندوه در کنار خانه خدا بوده و در اونجا که اکثر مشرکین منیخو میتینگ مکدن، تمام قبایل سرای قبایل خلاصه مو چی موگی مو سرچانده موگی دیگه کلانای قبایل منیزو جمع شده و اینا که تصمیم میگرفتن. آخری میتینگ از اینا چی است؟ از 40 طایفه کلانایشی جمع شدن و اینا منیخو در دارالندوه امده بریزی که رسول الله را چی رنگ در قتل بیرسنی، از شر ریزی که چی رنگ راحت شنی. مثلا شو در خانهش درون شنی بال کنی خوب غیب شونه که او را مگه میسینگ پرسنز که خیلی همی تر غیب مشنه معلومش نیست که چادر هم پامال است، 4 دیواری هم پامال است. آیا ای کار کنی؟ برحال ای سوچ زنا نبودن، ای آهسته آهسته گست خلاصه شیطانی سوچا گست زیاد مایه منی دنیا. اینا که چند پیش نهاد میده ای قبایل که منی خوششته یک دنیش مگه رسول خدا را در شکم شطور بستمونی، شطوری که رم کده باشه، شطوری که دیوانه تایپ باشه، منی سنگا کوه ایلا میدی او شطور وقتی که دبل مونه خلاصه ای چیکار مونه رسول الله را در سنگا میزنه تایی که از دنیا بوره. یک دنه پیشنهاد ای بوده. دویمنه پیشنهاد ای است که رسول خدا را میگری یک جای زندانی مونی، ای شبیه میسینگ پرسنز است، کس خبر نموشنه، مو نموکشی، خنجر نمیزنی، چاقو نمیزنی، خلاصه در یک جای زندانی بونی و دمون چی نه نان میدی نه آو میدی اون منچ از دنیا بوره. بس از بعد کس بنی هاشم مای قد کی جنگ مونه بابا مو نه خنجر زده نه چاقو زده نه کار داره. مگه اینجی کسی که مشوره میده شیطان است. شیطان مجسم شده در چند جای، یک جای منی دارالندوه است. این خبر چی مگه از هر قبیله از هر طایفه یک دنه بهترین شمشیرزن بور شوک است خانه رسول الله را محاصره کنه و وقتی که دید رسول الله در خواب رفته اینا تمام تاشونه درون خانه شی و زیاد نه، هر پهلوان و هر شمشیرزن فقط یک دنه شمشیر بزنه رسول الله را. صبح کی بنی هاشم خبر مشنه توخ منه 40 دنه زخم در بدن رسول الله است. پس اونا مگه رسول الله را کی کشته؟ 40 طایفه یک جای شده رسول خدا را کشته. همو تر کی چند طایفه را خلاصه که استبازیا یک جای مکدن کی از درنه این میت شهدا را بال کنه. امی تر که خیلی طایفه ها یک جای شدن که رسول خدا را خلاصه که است اونجی در شهادت برسن. بس اینا که استماعه محاصره مونه. و قبل از اینکه نابایا بیگاتیم، قبل از اینکه نابایا بیگاتیم علی مرتضی آماده خانه رسول الله. رسول خدا هجرت چی شروع شده، یعنی مدینه را ترک کرده رفته. امی که رسول خدا بیگاتیم رفته بدر شده، یک لحظه بعد که خلیفه اول آماده. امام علی علیه السلام چی گفته؟ آماده مثلا کجای جانم قربانی رسول الله، کجاست رسول گرامی؟ علی مرتضی علیه السلام مگه تو قد کس گب نزنی، امو راها رو که ما تو رو مگم اونمزو راها برو تو در رسول الله میرسی. خب این جای تحلیل چی خلاصه که است باشه. خب این آدم مورا
در رسول الله میرسه آل رسول گرامی که تنابود 2 نفر مشنه در کجای نه یک جای مشنه غار ثور است که او خودی داستان داره در منیز غار ثور یعنی آیت نازل شده که لا تحزن ان الله معنا که تو یعنی رسول خدا مصاحبی از خود خوره همسفری از خود خور گفت که تو مغموم نشو محزون نشو خدا قد از مو است. وقتی که مثلا مشرکین در اونجا میرسه غار ثور را که است قد مکری که جال خلاصه بند کده و همیتر که است ددان ازو کبوتر در اونجا تو خمیشته وقتی اینا میگرنم که دمنی زی غار کس نرفته و این داستان چم که است خودشی طول و تفصیل داره که خلاصه که است برای فضایل یکو کس دلالت نمونه ای آیت. خب وقتی اینا مای توخ منه که قدک دیگه خوچی مگه دیدی نمو شیر را مگه کپڑے وہی چادر وہی چال وہی ڈال وہی سوئے تو محمد جاگے تو علی ہے اینا کیسا چی مگا امو انداز رفتو امو یا چادر امو یا انداز خوکدو امو استا هیچ فرقش نمونه بالکل شباهت داره مو دیدی بیگا رسول الله اماد وقتی آلی که چادر پس منی توخ منی علی مرتضی استا و اینا وقتی که دورین خانه مشنه چادر پس منه توخ منه علی مرتضی علیه السلام استا علی علیه السلام را خلاصه هر چی که تارچر منه و هر چی که بلیشی بدماشی منه مگه کجای رسول الله مگر شما رسول خدا را پیش از ما اشتدین که از ما پرسان منین خلاصه ای چی مشنه یعنی یکی از فضائل علی علیه السلام استا چی کسی شهامتی ازیره داره جرأتی ازیره داره که ده بستری خو کنه ده بستری باشه که چیل دنه شمشیر بلی سرشی باشه تنها کسی که او شهامت داره من تمام صحابه رسول الله و علی مرتضی علیه السلام است که یکی از فضیلت و برتری علی علیه السلام بر تمام صحابه رسول الله بر تمام بعد از رسول گرامی خلاصه که است بهترین شخصیت برترین شخصیت یک از صفات چی است اینمی است دیگه یک آدم یعنی بسیار سخت که بیانش شاید آسان باشه تو ده یک دنه خنجر بلی سر تو بگیره اگر تو خواو رفتی چیل دنه شمشیر تمام مشرک تمام که است تشنه خونی است تو است تمام که است ایره مثلا ازی دهشتگردا وری مثل ازی خلاصه که است کرایه که دهشتگرد نام وهابی هر چیزی دیگه که بخاطر چی میزنن قربتن الی الله میزنن و تیم که است تنها و تنها خلاصه امی خوب سے خوب آدمایی که نزد رسول الله بودن اگر دل شعر را میدن جگر شعر را میدادن اونا که است اون چی خلاصه ده بستر رسول الله خونه مکدن علی مرتضی خوابیده شب هجرت است رسول گرامی هجرت کده این سفرش آغاز شده آماده کجا در طرف مدینه منوره قدم سی گبا خبر این قرار امشب که است چی در کجا متوسل شنی ذکر اسکیر کنی امشب قراره که مو ذکر عباس علمدار رکنی و وقتی که مصائب کی گفت امشنا علمی که درونی الشمو میاره انشاءالله امشب یعنی واقعا کسته از خلوص دیل هر کسی هر چی حاجت دارن عباس علمدار نزد خداوند عالم آبرو داره عباس علمدار نزد امام زمان آبرو داره نزد فاطمه زهرا آبرو داره و این پرچمی هم که خدمت شما میره پرچم یا عباس از بله گنبد خود عباس علمدار و پرچم یا حسین است از حرم خود امام حسین علیه السلام از بله گنبد چی خلاصه ای دو هدیه از کربلا آماده کی توسط مراجع خلاصه ای بزرگان از مسجد از اونجی آوردن مورد دروازه حضرت عباس علمدار یک داستان را خدمت شما عرض کنم یکی از علما است به نام شیخ عبدالرحیم توستری اینا شاگرد شیخ انصاری است شیخ انصاری را خدمت شما عرض کردم که از بزرگترین مراجع از ما تیر شده که تمام مراجع امروزی که خلاصه است بالواسطه شاگرد از اونا هستند این شیخ عبدالرحیم توستری حاجت داره از نجف بال شده مایا برای حاجت خو مگه مورم در درگاه عباس علمدار دو دنه حاجت داره یک حاجت چی است یا عباس ما همسایه استم ازی اولی دزو اولی یا عباس یک دنه خود ما خانه می خواهیم یک ایه دویمنه حاجت چی خبری چی است امی موضوع ازمو که دزی شاوها گفت میزنی یا عباس علمدار یک زیارتی حج می خواهیم پیش عباس یک خانه خواستم
و یک حج خواستو کدام کلان گه بسته اصلا ده عیسی بیج نمایه. ای شیخ عبدالرحیمی توستری مگه ما امادم ده کربلا زیارت امام حسین امادم. وقت زیارت کدم امام حسین را آهسته آهسته از بین الحرمین طرف حرم حضرت عباس امادم. خلاصه قد یک عجیب آه و ناله درد دل کدم. مگر روزهای روز میمادم، هر روز میمادم و قد حضرت عباس درد دل مکدم. یا عباس علمدار تو کرین دنیا میخواین آخرت میخواین. عباس باب الهوایج یگو کلان خواسته ندارم، میخوایم سفر حج برم. بی خانه استم خانه میخوایم. جوانایی که مثلا آرسیش میخوایشونن یا مثلا نکاح کردن میخواین آرسیششونن بگین یا عباس زن ندارم زن میخوایم. خواهرا بگه یا عباس شوهر ندارم. خود یک از عاشقان از خود خور سر رای از مقرار بدی. ای عالم دین مگه امی تر ما هر روز میمادم ولی یگو جواب نمیشنویدم. مگه یک روز دیدم یک دنه عرب اماد، یک دنه بچه شل داره، بچه خوره خلاصه بچهش را گشته نمیتنه. مگه آوردک بچه خوره در زیره حضرت عباس علمدار یک سری رسیر در زیره حضرت عباس بسته کد، دیگهشی در پای بچه خو بسته کد. زیره عباس علمدار را گرفته توسل منه. خبری عرب چی مگه یا عباس ما بی سوادم هیچی نمفهمم و هیچ دعای خاصی یاد ندارم. یا عباس میخوایم ای بچه از مرا تو شفا بدی. یا عالم دین مگه ما ایر دیدم اندازی گبزدوی زیرم دیدم. نه زیارت نامه داره، نه ادبی داره، نه انداز گفتگو داره. اما یک بار دیدم بچه ازی که شل بود بال شد را رفتور شروع کده و درو صدا میزنه خدایا شکری از تو مرا عباس علمدار شفا داده. ای مردم دنیا طرف از من نگاه کنین ما چقدر خوش قسمتم. عباس علمدار دستای خوره بر سر و صورتی از مزده، بدن از مکی کاملا شل بود. یک عمر را رفته نمیتستم. ای مردم دنیا عباس مرا شفا داده. ای عالم دین خبری چی مگه وقتی که ما دیدم امادم مگه مرا کم هم تعجب زده شده بودم هم زور داده بودم. امادم زیره را گرفتم گفتم یا عباس و عربی که دسو انداز گم زده گور حاجت روا کدی. ما که از تو دودن ریزه چیز میخوایم حرفی از مرا چطور گوش نمونی. مگه یک دفع قار ما اماد گفتم یا عباس دیگه نمایم ده حرمی از تو. مگه این جمله رو گفتم دل میں بسیار دیگر رنگ شد. مگه فوراً امونجی توبه کدم استغفار کدم ولی سامانا را جمع کده امادم اما حاجت روا نشده بودم. سامانا را جمع کده امادم در نجف رسیدم. وقتی که نجف رسیدم خدمت استاد خو امادم مگه دیدم انداز استاد ما دیگر رنگ است، نگاه های استاد ما دیگر رنگ است. مگه استاد ما مرا پیش خو کوی کده و مرا دودن لفافه داده. مرا گفت که یک یک لفافش حج برو قد دیگر لفافش بلدی خو خانه بخر بری خو خانه بخر. و امی جمله را گفت ای جوان مردی نیه که تو از عباس ناراض شنی. ای ادب خواستن نیه، ای ادب حرف زدن خد عباس نیه. خبر داره عباس کیه؟ عباس باب الهوایج است. بس ازاداران امام حسین اونایی که التماس دعا گفتن، مادرایی که التماس دعا گفتن برای شفای بیماری آی خو دزیجم هر کسی هر چی حاجت دارن. دیگه گفتم امشب قرار است علمی که از کربلا امادم و زیارت کنی، علمی که از گنبد عباس علمدار امادم و زیارت کنی. یک چند جمله ذکر مصیبت عباس علمدار. الله اکبر. میدان کربلا چی خبر است؟ وقتی تمام آوان و انصار امام حسین در شهادت رسیده
عباس علمدار آماده، مشک سکینه در دست داره، کنار خیمه حضرت زینب آماده. خواهرم زینب خدا حافظ، تا حضرت زینب عباس را دیده بیبی دو عالم گریه کرده. میخواین یک جمله رو بگم، این جمله دل هر مومن را آتش بزنه. خبر عباس چی نگاه مونه؟ اشکای زینب جاریه. خدایا عباس طاقت اشکای زینب را نداره. الله اکبر. عباس علمدار به سوی نهر علقمه آماده و محاصره را از بین برده. عباس علمدار وارد نهر علقمه شده. خبر این دعاهای زینب کبرا چی است؟ خبر این دعای یک خواهر دزی موقع برای یک برادرش چی است؟ خدایا چه قد و بالایی داره برادر زینب. خدا خیر کنه. برادر زینب وارد نهر علقمه شده. الله اکبر. بس مختصرا عرض منم، عباس علمدار مشک سکینه را پر از آب کده. یکی از جاهایی که بعضی از مقاتل لکایی کده، عباس علمدار دستار زیر آب برده و آب را بلند آورده، خواسته ای آب را نوش جان کنه. خدا میدانه عباس چی فکر کده باشه. آب را روی آب ریخته. شاید امیر اعلان کده یا عباس جوانی تو برای حسین، یا عباس دو بازوی تو فدای حسین. چطور امکان داره تو سیراب از دنیا باری اما ارباب تو تشنه لب جان بیده. الله اکبر. المختصر. یک بار حسین زهرا چی نگاه مونه؟ عباس علمدار کنار نهر علقمه. عباس ده محاصره عدو است. یک قدر تیر زدن دیگه جای سالم دزی بدن نمنده. عباس علمدار امام حسین چی نگاه مونه؟ علم گاهی طرف دست راست، علم گاهی طرف دست چپ. امی که علم ده زمین پریده دیگه حسین زهرا ای مردم دنیا. امام حسین دست از کمر گرفته و صدا زده الان انکسرت زهری و قلت حیلتی. امام حسین صدا زده ای مردم دنیا، با رفتن عباس کمر حسین شکست. و عباسا باب حاجات و عباس حاجت، باب حاجات و عباس حاجت روا، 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 حاجت روا، باب حاجات و عباس حاجت روا. ای علم دار لشکر بدشت بلا، ای علم دار لشکر بدشت بلا، ای حاجات و عباس حاجت روا، باب حاجات و عباس حاجت روا، باب حاجات و عباس حاجت روا، باب حاجات و عباس حاجت روا. ای علم دار لشکر بدشت بلا، ای علم دار لشکر بدشت بلا، باب حاجات و عباس حاجت روا، باب حاجات و عباس حاجت روا. ای علم دار لشکر بدشت بلا، ای علم دار لشکر بدشت بلا، باب حاجات
حاجت روا باب حاجت و عباس حاجت روا من فدای دو دست رسایت شوم ای با قربان دو وفایت شوم جان سپارم تصدق برایت شوم ای سپاردار شاه شه کربلا باب حاجت و عباس حاجت روا باب حاجت و عباس حاجت روا ای علمدار لشکر بدشت بلا ای علمدار لشکر بدشت بلا باب حاجت و عباس حاجت روا باب چون به مرکب شدی سوی آب روان لرز پیچید آن در تن کوفیان فوج دشمن دریدی چو شیر ژیان مرحبا زاده شاه خیبر کشا باب حاجت و عباس حاجت روا باب حاجت و عباس حاجت روا مشک و پر آب کردی گرفتی علم تا رسانی به اطفال شاه امم ظالم زد به چشم تو تیر ستم دستهای تو کردند از تن جدا باب حاجت و عباس حاجت روا باب حاجت و کافر زد تو را گرز بر سر چنین افتادی ز مرکب بر روی زمین عرض کردی به سلطان دنیا و دین لاش من را مبر جانب خیمه ها باب حاجت و عباس حاجت روا باب حاجت و عباس وعده آب دادم به طفلان تو من نکردم ادا بار احسان تو جان عباس تو شد به قربان تو الوداع الوداع ای مرا مقتدا باب حاجت و عباس حاجت روا باب حاجت و عباس حاجت روا من فدای دو دست رسایت شوم ای با قربان عهد و وفایت شوم جان سپارم تصدق برایت شوم ای سپادار شاه شه کربلا باب حاجت باب حاجت چون به مرکب شدی سوی آب روان لرز پیچید آن در تن کوفیان فوج دشمن دریدی چو شیر ژیان مرحبا زاده شاه خیبر کشا باب حاجت و عباس حاجت روا واحد زارگوی بشام و سحر از غم مرگ عباس والا گوهر دل کباب است و دارد تو چشمان تر از غم اهل بیت